تا به حال عشقی رو تجربه کردی که تمام موانع رو در هم بشکنه؟ داستان عاشقانه زال و رودابه یکی از عاشقانه‌های حماسی شاهنامه فردوسیه. پس تا پایان این ویدیو حتی یک لحظه هم پلک نزن که قراره با سفر در این داستان پرنده خوشبختی رو با 2 بال عقل و عشق به پرواز در بیاری. در زمان پادشاهی منوچهر، سام نریمان سردار و پهلوان ایران زمین حاکم زابلستان است. او صاحب پسری سپید موی می شود. سام که این نقص مادرزادی کودکش را ننگی برای خود می شمارد، دستور می دهد کودک را در کوهستان البرز رها کنند تا طعمه پرندگان و درندگان شود. اما پرنده‌ای به نام سیمرغ گریه کودک را می شنود و بر او رحم آورده و در کنار فرزندان خود بزرگش می کند. پس از سالها سام فرزندش را به خواب می بیند که زیبا و قوی و دلاور شده است. در خواب کسی به او پرخاش می کند که ای مرد، چرا خداوند را ناسپاسی کردی و فرزند معصومت را بی پناه در کوهستان رها نمودی؟ تو موی سپیدش را دیدی اما جسم و روح پاک ایزدیش را ندیدی. تو چگونه پدری هستی که اکنون باید پرنده‌ای از فرزندت نگهداری کند؟ سام بیدار می شود و از کرده خیش پشیمان می گردد. او با سپاهیانش به کوه البرز می رود، اما آشیانه سیمرغ آنچنان بلند است که دسترسی به آن امکان ندارد. عاقبت سیمرغ لشکریان را می بیند و می فهمد که به دنبال جوان سپید موی آمدند. سیمرغ به او می گوید ای دلاور، گرچه تو مثل فرزندم هستی، اما جایگاه تو در میان انسان هاست و باید به نزد پدر و مادرت بروی. من همیشه دایه تو خواهم بود و پری از بالم را به تو می دهم تا هرگاه به من احتیاج داشتی بر آتش نهی تا به نزدت بیایم و یاریت کنم. سیمرغ پس از خداحافظی او را به نزد سام و لشکریانش می برد. سام فرزندش را در آغوش می کشد و ضمن عذرخواهی قول می دهد دیگر هیچ وقت با او نامهربانی نکند و هر آرزویش را برآورده سازد. سپس با شادمانی فرزندش را به زابلستان برده و او را زال زر می نامد. پس از مدتی روزی زال با خدمتکارانش برای شکار به سرزمین‌های اطراف می رود. پس از چندین روز شکار و بزم و شادی به نزدیکی کابلستان می رسد. فرمانروای کابل مردی است مهراب نام از نوادگان ضحاک که وقتی خبر رسیدن فرزند سام به مهراب می رسد با سپاهیان و غلامان بسیار به استقبال او می رود و هدایای گرانبهایی تقدیم او می کند. زال به افتخار او جشنی برگزار می کند و با هم به شادی می نشینند. پس از رفتن مهراب زال به همراهانش می گوید گمان نکنم در تمام کشور مردی برومندتر و خوب چهره تر از مهراب باشد. یکی از دلیران می گوید مهراب دختری به نام رودابه دارد که زیبایی و رعنایی او زبان زد مردم است. زال با شنیدن وصف رودابه مهر او را به دل می گیرد و شبانه روز از فکر او بیرون نمی رود. روزی مهراب به خیمگاه زال می رود و از او دعوت می کند که در شهر کابل مهمان او باشد. اما زال عذر می آورد که پدرم سام و منوچهر راضی نیستند که من بر سر سفره مردی از نسل ضحاک بنشینم. مهراب غمگین به کاخ خودش باز می گردد. سیندخت همسرش و رودابه دختر او وصف زال را از مهراب می پرسند که آیا او با پرنده‌ای بزرگ شده است؟ آیا آداب و رسوم انسانها را می داند؟ مهراب جواب می دهد که هرگز جوانی به دلاوری و بخشندگی او ندیدم و از کمال و جمال عیبی جز موی سپید ندارد که این سپیدی نیز برازنده اوست.
رودابه نیز ندیده عاشق زال می شود. رودابه عشق خود را به 5 نفر از ندیمگانش که همراز و همنشین هستند می گوید و آن چاره را در این می بینند که به بهانه گل چیدن به نزدیکی لشکرگاه زال بروند و خبری بگیرند. ندیمگان لباسهای زیبا پوشیده و به بهانه گل چیدن به کنار رودی که در آن سویش لشکرگاه برپاست می روند. زال آنان را می بیند. وقتی می فهمد آنان ندیمگان رودابه هستند به بهانه شکار ابتدا خدمتکار و سپس خودش به نزد آنان می رود و در می یابد که رودابه هم دلبسته اوست. زال با ندیمگان قرار می گذارد شب هنگام به دیدار رودابه برود. چون شب می رسد رودابه به کاخی آراسته می رود و خدمتکاری را می فرستد که زال را به کاخ راهنمایی کند. زال به کاخ می رسد. رودابه بر بام کاخ منتظر اوست. رودابه گیسوی بلند خود را از بام کاخ به پایین می ریزد تا زال از آن کمندی بسازد و به بالای کاخ بیاید. زال بر گیسوی رودابه بوسه میزند و میگوید هرگز مباد که من گیسوی مشکبوی تو را کمند سازم و با طنابی بر بام کاخ می رود. زال به رودابه میگوید من دل باخته توام و جز تو کسی را به همسری بر نمیگزینم، اما چه کنم که پدرم و پادشاه ایران نمیپذیرند که من دختری از نسل ضحاک به زنی گیرم. رودابه گریان جواب میدهد اگر ضحاک ظلم کرد ما چه گناهی داریم؟ من از شنیدن داستان دلاوری‌هایت عاشق تو شدم. زال او را دلداری میدهد که به امید یزدان راهی برای این کار پیدا خواهیم کرد و پس از بدرود به لشکرگاه بر می گردد. زال در لشکرگاه با موبدان و دانایان مشورت می کند و آنان پس از آنکه خطرات پیشنهاد این پیوند را بیان می کنند چاره را در این می بینند که او نامه‌ای به پدرش سام بنویسد و خواسته خود را بیان کند. زال در نامه‌ای به پدرش می نویسد من در کودکی از مهر تو محروم بودم ولی اکنون پیمان بستی که هر آرزویی داشته باشم برآورده سازی و من دلبسته رودابه دختر مهرابم و جز ازدواج با او هیچ آرزویی ندارم. سام که در مازندران مشغول جنگ با دشمنان و نافرمانان است از خواندن نامه زال ناراحت و نگران می شود. او از ازدواج پسرش با دختری از نسل ضحاک خرسند نیست و از دیگر سو پس از سالها دوری از فرزند نمیخواهد دلش را بشکند. او با دانایان و ستاره شناسان در این مورد صحبت می کند. ستاره شناسان با شادی مژده می دهند که این پیوند فرخنده و مبارک است و از آن دو فرزندی به دنیا می آید که پهلوانی دلاور و نابود کننده دشمنان ایران زمین است. سام شادمان می شود و به زال پیغام می دهد که اگر به نزد پادشاه بروم از او می خواهم که به این پیوند رضایت دهد. میان زال و رودابه زنی واسطه است که پیغام می برد و می آورد. هنگامی که نامه سام مبنی بر موافقت با این پیوند میرسد، زال این پیام را به رودابه میرساند و رودابه از شادمانی انگشتر و جامه‌ای به زنی که این مژده را آورده هدیه میدهد. هنگام برگشتن سیندخت مادر رودابه به زن بدگمان می شود و با زور و تهدید در می‌یابد که او واسطه‌ای بین رودابه و مردی بیگانه است. سیندخت خشمگین می شود و رودابه را سرزنش می کند که تو از خاندان بزرگی هستی و ننگاور است که پنهانی برای غریبه‌ای پیغام بفرستی. این مرد کیست که دل به او داده ای؟ رودابه با شرمساری می گوید من عاشق زال پسر سام هستم و با هم پیمان بسته ایم جز به همسری یکدیگر در نیاییم. این زن مژده آورد که سام از دلبستگی ما آگاه شده و به این وصلت رضایت داده است.
سیندخت شگفت زده میگوید مگر نمیدانی این عشق برای سرزمین ما شوم است. اگر منوچهر پادشاه ایران بفهمد پسر سام به دختری از نژاد ضحاک دلبسته دستور می‌دهد تمام کابلستان را با خاک یکسان کند. از عاقبت این کار بترس و این راز را پنهان کن. اما ناراحتی سیندخت از چشم مهراب پنهان نمی‌ماند و با پرسجو از همسرش به این راز پی می‌برد. مهراب ابتدا قصد کشتن رودابه را دارد، اما با التماس‌های سیندخت تا رسیدن نتیجه گفتگوی سام و منوچهر دست نگه می‌دارد. خبر دلدادگی زال و رودابه به گوش منوچهر میرسد. او تصمیم میگیرد به سام دستور دهد که آخرین بازماندگان ضحاک را نیز برای همیشه نابود کند. منوچهر او را مأمور سرکوبی منطقه کابلستان می کند. سام چاره‌ای جز فرمانبرداری از پادشاه نمی بیند و با سپاهی گران به سوی کابل حرکت می کند. خبر حرکت لشکر سام به گوش مردم کابل می رسد. رودابه به زال پیغام می دهد که این چه بیداد است که بیگناهان به خاطر دلدادگی ما کشته شوند. زال سراسیمه به سوی لشکر پدر می رود و خود را به پای پدر می اندازد و می گوید ای پدر، آن روزی که من به محبت تو احتیاج داشتم به موی سپیدم ایراد گرفتی و به کوهم رها کردی و آنگاه که سیمرغ مرا پرورش داد تا به جوانی رسیدم به دنبالم آمدی و قول دادی تا آخر عمر هر آرزویی داشته باشم برآورده کنی. اما امروز که به دختری دل بستم میخواهی او و خاندانش را نابود کنی. باید قبل از هر کاری مرا بکشی که بدون رودابه نمیتوانم زنده بمانم. سام به اندیشه فرو می رود و سپس به پسر دلداری می دهد که نگران نباش، من نامه‌ای به منوچهر می نویسم و در این باره چاره اندیشی خواهم کرد. او در نامه‌ای دلاوری‌های خود را که سالها برای سربلندی ایران در سفر و جنگ بوده است شرح می دهد و به شاه می نویسد اکنون پیر شده‌ام و به تنها پسرم قول دادم که هرچه او بخواهد برآورده کنم. او عاشق رودابه دختر مهراب است. او را به خدمت شما میفرستم تا با لطف و رحمت خود چاره‌ای در کار او کنید. زال نامه را گرفته و با اسبی تندرو به دربار منوچهر می رود. منوچهر پس از خواندن نامه سام لبخندی میزند و میگوید شایسته نیست تقاضای سام را رد کنم. پادشاه با دانایان و موبدان و منجمان مشورت می کند. آنان 3 روز مهلت می خواهند و پس از 3 روز با شادی خبر می آورند که این پیوند مبارک و فرخنده است. منوچهر شادمان می شود و تصمیم می گیرد خردمندی و جنگاوری زال را بیازماید. در کابل مهراب که خبر حمله قریب الوقوع سپاهیان سام را به کابل شنیده است، سیندخت و رودابه را سرزنش می کند که شما آتش خشم منوچهر را برافروختید و کشور را به باد فنا دادید. چاره این است که شما 2 نفر را بر سر بازار بکشم و جنازه تان را در شهر آویزان کنم تا شاید خشم ایرانیان فرو بنشیند. سیندخت به مهراب التماس می کند که بگذار من به صورت پنهانی برای سام هدایایی ببرم و از او بخواهم که خون بیگناهان را بیهوده نریزد. مهراب می گوید در این حالت که جان ما در خطر است زر و سیم چه ارزش دارد، هرچه می خواهی ببر. سیندخت کاروانی از هدایای گرانبها به حضور سام می برد. سام هدایا را می پذیرد. سیندخت میگوید من سیندخت همسر مهراب و مادر رودابه هستم و آمدم که از تو بخواهم که اگر ما گناهکاریم به این جرم خون بیگناهان را بر زمین مریز. سام مژده میدهد زال را برای چاره‌جویی به حضور منوچهر فرستادم و امید است که او با خبرهای خوب بازگردد. منوچهر مجلسی فراهم می کند و موبدان و دانایان گرد هم می آیند تا هوش و دانایی زال را بیازمایند.
زال به پرسش‌های آنان پاسخ‌های شایسته و خردمندانه می‌دهد. شاه و موبدان به دانایی او آفرین می‌گویند. آنگاه منوچهر در نامه‌ای به سام با این ازدواج موافقت می‌کند. زال خوشحال و شتابان به سوی پدر می‌رود. سام پس از آگاهی از این خبر به مهراب پیام می‌دهد که با زال دستان به مهمانی تو خواهیم آمد تا مقدمات این ازدواج را فراهم کنیم. سپس جشن بزرگی برپا می‌کنند و دو دلداده به ازدواج هم در می‌آیند.